با ما همراه شوید، جایی که سخنان و داستان‌های آموزنده را با آواز برایتان روایت می‌کنیم. لایک کنید، کامنت بگذارید، سابسکرایب و فالو یادتون نره. سخنان پندآموز، آدمی ساخته افکار خویش است، افکار خویش است. فردا همان خواهد شد، فردا همان خواهد شد که امروز بی اندیشیده است. گر قلب سنگ‌های ته جوی نبود، گر قلب سنگ‌های ته جوی نبود، ترنم زیبای آب را چگونه میشنیدیم، چگونه میشنیدیم. و اگر سختی های زندگی نبود، چگونه خوبی های آن را حس می کردیم. گاهی باید کسانی را از گذشته من فراموش کنیم، فراموش کنیم. به یک دلیل ساده، آنها به آینده من تعلق ندارند، تعلق ندارند. یکی از بهترین هدایایی که میتوانی به کسی بدهید این است که به خاطر این که بخشی از زندگی شماست، از او تشکر کنی. اگر روزگاری شأن و مقامت پایین آمد، ناامید مشو، ناامید مشو، زیرا آفتاب هر روز هنگام غروب پایین می رود تا بامداد روز بعد بالا بیاید. یک روز زندگی به روشن بینی، یک روز زندگی به روشن بینی، بهتر از 100 سال عمر در تاریکی است. اگر تو به کارهای خودت قضاوت کنی، احتیاج به قضاوت دیگران نخواهی داشت. تا بخش بعدی با ما بمانید و از داستان‌ها و از سخنان آموزنده همراه با موسیقی لذت ببرید. یادتون نره لایک، کامنت، سابسکرایب و فالو حمایت شماست.